الله حمدا لله الله سبحان الله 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 الله حمدا لله. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین انه خیر ناصر و معین. تمثال دیگری ز علی باز زاده شد، ماهی نصیب و قسمت این خانواده شد. وا شد ز آسمان در رحمت به سمت خاک، وقتی به دستهای پدر طفل داده شد. نور پسر به نور پدر تا که شد مضاف، زیبایی جهان خدا فوق العاده شد. از جلوات حیدری ز جلوه پیامبری، بحر سماوات و زمین به آسمان سروری، بر همه اهل سما دمیده مهر دلبری، کرده تجلی از خدا نور امام عسکری. سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما بینندگان و سروران گرامی، همراهان خوب و نازنین تلویزیون جهانی هادی، و جا دارد که تبریک عرض کنم خدمت شما عزیزان سال روز میلاد با سعادت 11 اختر تابناک آسمان امامت و ولایت حضرت امام حسن عسکری علیه السلام را خدمت شما سروران گرامی، و امید داریم که خداوند متعال نام ما و شما را در زمره محبین واقعی حضرتش انشاءالله ثبت و ضبط بگرداند. با احترام و با افتخار همراه شما هستیم و در کنار شما در محضر سرور ارجمندمان حجت الاسلام و المسلمین استاد مختاری. سلام که استاد، بسیار خوش آمدید. علیکم السلام. بنده هم خدمت جناب عالی و همکاران گرامی شما بینندگانی خوب و عزیزتان هم عرض سلام و ادب و احترام دارم، و هم این ولادت میمون و متبرک یعنی ولادت با سعادت امام حسن عسکری علیه آلاف و تحیت و سنا را تبریک و تهنیه عرض میکنم و در خدمت شما هستم. خیلی خوش آمدید استاد محترم، ما هم خدمت شما تبریک عرض میکنیم. عنوان برنامه، خب چون برنامه شبهات مهدویت بود که در خدمتتون بودیم، شاید بینندگان هم منتظر این موضوع باشن، ولی خب چون به این مناسبت رسیدیم، عنوان ما تغییر کرد به نام امام حسن عسکری علیه السلام الگوی درایت و رهبری، و انشاءالله تلمذ میکنیم در محضرتان لحظاتی ره. بسم الله الرحمن الرحیم. الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت و فرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین بإذن ربها. بار دیگر عرض تبریک و تهنیت عرض دارم محضر فرزند عزیز و برومندشان مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف و همه امت اسلامی و پیروان اهل بیت عصمت و طهارت در سراسر جهان بشری و جهان اسلام. ولادت با سعادت امام حسن عسکری علیه السلام از جهات قابل تأمل و درک هست. قبل از اینکه ما ورودی به اصل بحث داشته باشیم، مقدمه ای را به عنوان این که ایشان به عنوان 11 ستاره درخشان امامت و ولایت هست اشاره بکنم که هم در قالب روایات به این مسئله اشاره شده و هم سخن بزرگان اسلام و عرفا و شخصیت های علمی جهان اسلام در این خصوص بیان شده، اشاره بکنیم و یک ورودی مناسبی باشه به این که امام عسکری علیه السلام چه جایگاهی داشته و چه نقشی داشته در امت اسلامی به لحاظ علمی، به لحاظ فرهنگی و به لحاظ اجتماعی، و نقش امامت و رهبری ایشان چگونه بوده. ما جزء باورهای دینی ما اینه که 12 امام معصوم بعد از پیامبر بزرگوار اسلام سکان هدایت جامعه بشری را بر عهده داشته. روایتی معروف و مشهور در میان امت اسلامی شیعه و سنی که هر کسی بمیره و امام زمان خود را نشناسه به مرگ جاهلی از دنیا رفته، یکی از روایات تقریبا متواتر است: من مات
ولم یعرف امام زمانهی مات میتتن جاهلیه، به مرگ جاهلی از دنیا رفته. پس شناخت امام در هر عصر و در هر دوره ای یکی از ضروریات دینی امت اسلامی است. نکته دوم بحث 12 امام و 12 خلیفه است که این روایات هم از صحیح بخاری تا بقیه صحاح و مسانید و منابع روایی و حدیثی بیان شده که لا یزال هذا الدین عزیزن، به تعبیرهای مختلف آمده، حتی یمضی فیهم 12 امیرن 12 خلیفتن و به یا 12 امامن، تعبیرهای مختلفی شده. یعنی این دین عزیز و پابرجا و استوار تا 12 امام یا 12 خلیفه بر او بگذره. خب اینها در یک برهه دیگه هم بیان شد که عزیزانی که پای برنامه شماست لااقل این برنامه را دنبال کردن، ما به این مسائل قبلا هم اشاراتی داشتیم. ما میخوام یک گریزی باشه که 12 امام یا 12 خلیفه یا 12 سرور چه کسانی هستند که باعث عزت اسلام هم، باعث عظمت اسلام هم و عزت در گروی حاکمیت و خلافت و امارت و امامت این 12 نفر هستند. خب اینا باز در قالب روایات دیگه هم بیان شده، همون روایتی که اون یهودی به نام نعسل از پیامبر بزرگوار اسلام نقل میکنه، اونجا هم از جانشین و خلیفه بعد از پیامبر سوال میشه، پیامبر بزرگوار اسلام اینها رو، این 12 نفر رو بیان میکنه و معرفی میکنه تا 11 به امام حسن عسکری علیه السلام میرسه. میخوام این نکته را داشته باشیم، اتصال برقرار شوه که جایگاه امام حسن عسکری در این سلسله در کجاست، یعنی در این بستر تاریخ اسلام چی جایگاهی داره، به کجا وصل هست. آیه کریمه هم که عرض کردم به نحو اشاره به همین حقیقت داره که اشاره داره به اون شجره طیبه، این درختی تنومند و نورانی که سبب هدایت بشره، سبب بهرمندی بشره، لطف پروردگار متعال از طریق میوه های این شجره طیبه به بشریت میرسه. علم ترکیف ضرب الله مثلا کلمتا طیبه، کلمه طیبه را اینجا تشبیه میکنه، تمثیل میکنه به شجره طیبه، به یک درخت تنومندی که اصلها ثابتون و فرعها فی السما، اصلش ثابت و استوار و محکم در همین زمین ولی شاخهای او در آسمان هاست. خب این تعبیر شده به اهل بیت عصمت و طهارت که خب طبعا یکی از اون شاخه های تنومند طبق روایات امام عسکری علیه السلام هست. پس امام عسکری یک چنین جایگاهی داره، وصل به اون شجره، جزء شاخه های تنومند اون شجره طیبه هست و اون جزء 12 امام و خلیفه است که باعث عزت اسلامه، باعث عظمت اسلامه، که این روایات به تعابیر مختلف از شخصی به نام جابر ابن سمره نقل شده، صحیح بخاری نقل کرده، یک مقدار روایت رو خلاصه کرده، تقطیع کرده، صحیح مسلم کمی مفصلتر بیان کرده، بعد خب مساند دیگه سنن ابن ماجه و ترمیزی و اینا خب یک مقدار مفصلتر، روایت یک روایت، راوی یک راوی هست که این اشخاص 12 گانه ای که سبب عزت اسلامه، سبب عظمت اسلامه. خب در روایات بیان شده و امام حسن عسکری علیه السلام یکی از این هاست که خب به او رفا هم البته شاید به برداشت بنده با استفاده از همین روایاتی که از پیامبر بزرگوار اسلام نقل شده و با استفاده از همین باوری عمومی که در میان امت اسلامی است که 12 سرور خلیفه و امام اینا سبب عزت و اینها مشخص شده و خب افرادی وجود داشته و به هر حال اینا همون جایگاه را تمثیل کردم، اون جایگاه را نشان داده. ازا اینها را به دو نمونه را عرض میکنم، یکی اشعار مولوی هست که قبلا هم یک اشاره به داشتیم که 12 امام را بیان میکنم که اگر وقت شما اجازه بده من به صورت خیلی سریع عرض میکنم که یک دقیقه استاد با زمان داریم انشاءالله تمام میکنم. و در کلیات دیوان شمس از مولوی نقل شده، شاهم علی مرتضی بعدش حسن نجم سما خانم حسین کربلا الله مولا یا علی، همینطور ادامه میده، موسی تقی آیون نقی در مهر و عهد بخوان با عسکری رازی بگو الله مولا یا علی، مهدی سوار آخرین
بر خصم بکشاید کمین آن شاه چون پیدا شود الله مولای عالم. خلاصه کردم. همینطور احمد جامی تا میرسه به اینجا پیشوای خب ای موالی وصف سلطان خراسان از همین نیمش اشاره میکنه ای موالی وصف سلطان خراسان را شنو، ذره از خاک قبرش دردمندان را دواست، پیشوای مؤمنان است ای مسلمانان، تقی گر نقی را دوست داری بر همه ملت رواست، عسکری نوری دو چشم آدم است و عالم است، همچو یک مهدی سپه سالار در عالم کجاست. بنابراین پس بحثی دوازده امام، دوازده خلیفه که یازدهمی میرسه به امام حسن عسکری علیه الصلاه و السلام که هم در اشعار و عرفا و حکما بیان شده و هم در روایات این مطلب بیان شده. پس امام حسن عسکری وصل به یک چنین شجره طیبه، به یک چنین جایگاه معنوی است که سبب عزت اسلام، اینها سبب عظمت اسلام است طبق روایاتی که از پیامبر بزرگوار اسلام نقل شده. بله، و همچنین پیامبر در خطبه قدیر همیشه را فرمودن که من شک فی واحد من الائمه فقط شک فی الکل منهم و شک فی نو فی النار. احسن. در هر کدوم اینا شک کنین در کل شک کنه. بسیار عالی، تشکر میکنم سر محترم. توجه شما بینندگان از جلب میکنیم به میان برنامه که تهیه دیده شده و انشاءالله بعد از میان برنامه در خدمت شما خوبان خواهیم بود. این گوهر ده بحر خروشنده دین است، این کعبه امید دل اهل یقین است، این عرش خداوند تعالی به زمین است، این نجل دهم حجت خلاق مبین است. صلی الله علیک یا امام حسن عسکری. سلام علیکم. سلام مجدد از میکنم شما خدمت شما عزیزان، در خدمت شما خوبان هستیم و در محضر سرور عزیزمون استاد مختاری با برنامه ویژه، برنامه‌ای که به مناسبت میلاد امام حسن عسکری علیه السلام تهیه دیده شده. امام حسن عسکری الگوی درایت و رهبری. استاد اشاره فرمودید به اهمیت بحث امامت، اشاره کردین روایت های دوازده امام و دوازده خلیفه را اشاره فرمودین. خب حالا اختصاصی وارد بحث وجود مقدس امام حسن عسکری علیه السلام میشیم و در مورد ایشان، ویژگی‌های شخصی ایشان و اوضاعی که به هر حال در زندگی ایشان، حوادثی که به وجود آمد و رفتارهایی که و اعمالی که از ایشان سر زد. خب با توجه به فرمایشات پیامبر بزرگوار اسلام و این که از نسل ایشان کسی ظهور می‌کند که دنیا را پر از عدل و داد می‌فرماید و بعد خب اینها خب در یک سلسله امامت بیان شده تا بالاخره به دوازدهمین امام میرسه که او منجی عالم بشریته، با توجه به این تفکر و اندیشه‌ای که در میان امت اسلامی بود و اینکه دوازدهمی بالاخره یک چنین قیام انجام بده، ما وقتی تاریخ را هم که بررسی میکنیم میبینیم هرچی به این زمان ما نزدیک میشویم فشار بالای ائمه ما بیشتر شده رفته، اختناق و بالاخره ظلم و ستم و فشار بالای ائمه طاهرین خیلی زیاد بوده. خب چون اونها هم این روایتی که من و جناب عالی مطالعه کردیم یا به چشم ما خورده اونها هم دیدن دیگه. بله. خب بعضی حاکمان مخصوصا بنی عباس در این ارتباط بسیار حساس بودن و بالاخره در این دوره های اخیر مخصوصا در زمان امام هادی علیه السلام و امام عسکری علیه السلام این فشار به اوج خودش رسید که کاملا شبانه روز این دو امام عزیز و بزرگوار تحت نظر بودند، یا در زندان بودند یا به نحوی تحت اشراف و تحت نظارت بودند. و خب از این جهت میبینیم که امام عسکری علیه السلام باید
در بدترین شرایط مدیریت عالمی بشر را بر عهده گرفته باشه، امامت جامعه را بر عهده گرفته باشه. لذا کار ایشان و وظیفه ایشان و مسئولیت ایشان از بسیار ائمه ما سنگین تر بوده به لحاظ فشارهایی که وجود داشته. امام عسکری علیه السلام به روایتی در سامرا متولد شد، اما بنابر برخ از روایات در مدینه منوره متولد شدند و بعد همراه پدر بزرگوارشان در سن کودکی به سامرا یا به بغداد کشانده شد که اینجا تحت نظر بوده باشه. پس امام عسکری از همون ابتدا این از دوران کودکی تحت فشار بود، در کنار پدر بزرگوارش این فشارها را ایشان هم تحمل میکردن، یعنی شاهدی توهین‌ها، تحقیرها، ظلم‌ها، شکنجه‌های روحی و روانی نسبت به پدرشان بودند. طبعا اینها هم که در کنار پدر بزرگوارشان بودند از این جهت تحت فشار بودند. لذا اینها خب خیلی تاثیرگذار هست از لحاظ روحی و روانی. و خب حتی بعضیا گفتند که نه، اصلا ایشان در سامرا متولد شده و در قبال ایشان گفته شده در برخی از نقل‌ها آمده که تنها امامی که موفق نشد به صورت ظاهر به مکه مکرمه مشرف بشه امام عسکری علیه السلام. یعنی میگم در همین سامرا متولد شد، بله، سختی و محدودیت، بله، محدودیتی که بود، یعنی در همین جا متولد شد، همین جا بزرگ شد و در همین جا به شهادت رسید. یعنی فرصتی به ایشان داده نشد که به مکه مشرف شد، اگرچه خب یک روایتی نقل شده که ایشان مشرف شده به مکه معظمه، ولی معروف همینه، معروف اینه که ایشان با توجه به فشاری که داشت تحت نظر بود این فرصت برای ایشان فراهم نشد. نکته دیگه ای که هست در ارتباط با ازدواج ایشان هست که اصلا به صورت رسمی ایشان موفق به ازدواج رسمی نشد، چون با توجه به شرایط خفقانی که وجود داشت و تحت نظر بود و طبعا دیگه دسترسی نبود و مشکلات عدیده ای که وجود داشت، اما کنیزانی داشتن که طبعا کنیز داشتن اون زمان یک چیزی کاملا معمول و یک ابزاری در دسترس بود. ایشان چند تا کنیز داشتن که از یکی از همین کنیزها موفق میشه و بالاخره که فرزند خداوند به ایشان عطا بکنه. در تعداد فرزندانشان هم حرف هست، بعضیا فقط یک فرزند که حضرت مهدی عجل الله فرجه شریف باشه نقل کرده، ولی نقل های دیگه هم هست. لذا العهده تو علی الراوی، ولی خب امکان داره بالاخره الخبر یحتمل صدق والکذب. دو نقل هست از دو راوی که نقل کردن که امام علیه الصلاه و السلام فرزندان دیگه هم داشته. بعضی ها گفتن یک پسر که حضرت مهدی علیه الصلاه و السلام باشه و دو تا دختر هم از ایشان باقی مانده به نام فاطمه و به نام دلاله. در یک نقل دیگه یک راوی دیگه نقل کردن که اتفاقا این راوی خب خیلی هم میانه خوبی هم نداشته، ولی خب در این حال این روایت رو نقل کرده که دو تا پسر، یعنی یک فرزند به نام موسی از ایشان به یادگار ماند و یک فرزند که حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه شریف، فرزند پسر و دو تا دختر که یک دختر به نام فاطمه، یکی به نام عایشه بوده. خب اینا همو به اصطلاح معرفی شناسنامه ای امام عسکری علیه السلام. بیشترین وقت عمر خودشان رو در سامرا طبعا سپری کردن. ایشان در سامرا یعنی شدیداً تحت فشار بودن، چون در یک نظامی بود دیگه، یک پادگان نظامی، آره دیگه پادگان نظامی بوده یا به اصطلاح قرارگاه عسکری یا قشله عسکری به تعبیر ما و شما، وطن ما و شما دیگه، یک انگار یک قول اردوی بوده در اینجا ساکن بوده و تمام رفت آمدهای ایشان زیر ذره بین بوده. حالا این مقدمات برای این عرض میکنم که شما بدانید که یا عزیزان ما بدانند که امام حسن عسکری تحت چی شکنجه و فشار روحی بود و در این حال با این فشار روحی چگونه جامعه را مدیریت میکرده، چگونه تدبیری داشته، چگونه ارتباط برقرار میکرده که عرض میکنم. در هر صورت هفته دو بار کسایی را که تبعید میکنن از شهری به شهری دیگه تبعید میکنن، معموله میگه که مثلا هفته یک بار یا ماهی یک بار حتما به او پادگان، به او مثلا قرارگاهی مسئول اداره یا اداره ای که اونجا هست باید خود معرفی کنه تا اون اداره مربوطه بدانه این آدم هنوز در همین شهر است. یک چیز معموله. در قبال امام عسکری علیه السلام نقل شده که ایشان هفته دو بار باید خود را به دارالخلافه میرسانده و اونجا باید حضور به هم میرسانده، باید مینشسته. خب در حضورشان هم
طبعا حاکم وقت با توجه به اون بغض و کینه و عداوتی که داشت، مثلا معتضد عباسی و همینطور معتمد عباسی که در نهایت به وسیله معتمد عباسی ایشان به شهادت رسید، اینا تا می توانستن امام را تحقیر میکردن، به اشکال مختلف سعی میکردن یک نقطه ضعف از امام پیدا بکنن، کاری که بقیه خلفا هم میکردن، مناظراتی که مأمون انجام میداد و امام رضا علیه السلام را میکشاند، هدف خیر نداشت که یک مثلا یک شبهه را جواب گفته باشه و یک اصلاحی انجام داده باشه، یک حقیقتی را روشن کرده باشه، بلکه بیشتر برای این بود که یک نقطه ضعف از امام بگیره، در یک مجلسی امام از پاسخگویی به یک سوال، به یک شبهه باز بمانه، متوقف بمانه، همین خودش همی یک ذره دستاویز بشه. لذا این روند و این روال ادامه داشت و امام عسکری بعد از امام رضا علیه السلام، هم امام جواد، هم امام هادی و هم امام عسکری، هر سه تا به ابن رضا شهرت داشتن، معروف بودن. لذا غافل از این گفت می‌خواست بگیره از علی نقطه ضعفی، بیچاره ندانست علی نقطه نداره. احسن، همه اینا بالاخره متصل به سرچشمه های فیض بودن، لذا همون چشمه های علمی که از بیانات پیامبر بزرگوار اسلام در قلب امیر المؤمنین جاری و ساری شد، طبق اون روایتی که شیعه و سنی نقل کرده، این نسل به نسل باقی ماند، ولی علم اونها علم لدن نیست، اونها علمشان از یک سرچشمه زلال بی پایان گرفته شده، لذا اونها شجره طیبه هستن. لذا این نکته هم عرض بکنم که امام علیه صلوات و سلام همین که در عین حالی که با این تا این اندازه کنترل میشد، تحت نظر بود، ولی ارتباطات به گونه ای بود که در مردم بالاخره به نحوی با ایشان ارتباط برقرار میکرد، در مسیری که ایشان به طرف دارال خلافه میرفتن مردم تجمع میکردن تا ابن رضا را ببینن، در دلها حکومت زمان میکرد. باز هم رسیدیم به میان برنامه و سر میزنیم به اتفاق شما بینندگان عزیز به اتاق فرمان و بعد از دیدن میان برنامه در خدمت شما عزیزان خواهیم بود با مطالب پایینی برنامه میشه. همراه ما باشید. عیز حسنت عیان جلوه داوری، طلعت احمدی سولتت حیدری، بر تنت رسا خلعت سروری، دیو حور و ملک جن و انس و پری، جمله در محضرت گرم فرمان بری، سیدی یا حسن ایها العسکری، چارده آیین روی زیبای تو، عطر مهدی دمد از نفسهای تو، در دل ما بود چون خدا جای تو، سوره قدر و نور نقش سیمای تو، نور حسن تو را مشتری مشتری، سیدی یا حسن ایها العسکری. ای تولای تو دین و آیین من، مهر تو خوشتر از جان شیرین من، روح پاک دعا ذکر آمین من، کل ایمان من همه دین من، میسم از وصف تو می کند دلبری، سیدی یا حسن ایها العسکری. صلی الله علیک یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها الزکی العسکری ابن رسول الله. مثبت 964 780 255 413 پل ارتباطی شما عزیزان است با برنامه خودتان به وقت بیداری و در هر لحظه میتونید سوالات و نظرات و پیشنهاداتون با ما در میان بذارید. واقعا خیلی سخت بود استاد امیر شرایطی که میفرمایید که ارتباط گرفتن با حضرات هم در یک پادگان نظامی که مردم مجبور باشن در همون مسیری که حضرت داره به دارالخلافه میره گزارش بده، همونجا بتونن در لحظات خیلی کوتاه دیگه ارتباط بگیرن و حضرت در اون لحظه کوتاه چطور بتونن زعامت کنن، رهبری کنن، واقعا بیشتر ازش برای ما بگن. نقل شده گاهی وقتا خب شرایط به گونه ای بود که چون امام وظیفه داره که به فکر جان مردم هم بوده باشه، جان پیروان اهل بیت که اونها در معرض خطر واقع نشوند، اونام زیر نظر چه کسایی ارتباط دارن، چون اونام زیر نظر بودن دیگه.
خب به صورت عمومی همه یک اقبال و استقبال از امام میفرمودن و بالاخره همه دوست داشتن برمان ابن رضا خطاب میکنه، تشنه بودن، ساعتها منتظر بودن که امروز ابن رضا از این نقطه عبور میکنه، رضا مینشستند که بالاخره تا لااقل ببینه سوالی بکنه یا خب با رمز یا به شکل واضح. گاهی وقتا میشد که امام به یک نحوی احساس خطر که میکرد به یک نحوی با اونها میفهماند که امروز هیچ کسی با من حرف نزنه. موارد این گونه نقل شده که به طریقی با اونها میرسند که امروز هیچ کسی نه به من تعظیم بکنه، نه سلام بکنه، نه احترام، نه ارتباط داشته باشه، که وضعیت مثلا خطرناکه، جان خود اونها در خطر است. تا این حد امام علیه السلام تحت فشار بودن. با همه این وجود یک نکته در قبال ائمه ما کاملا واضح و روشنه که یک سری اوصاف و ویژگی ها و فضائل جزء خصوصیات ائمه بوده لایتغیر. به قول بعض از اساتید و علما که در ادبیات صحبت میکنند، بعض کلمات غیر منصرفه. مثلا موسی، شما هر عاملی که سر موسی یا عیسی داخل کنی، یا همون موسی، چه عامل رفع، چه عامل نصب، چه عامل جر، او تغییر نمیکنه. موسی موسی است دیگه. ضرب موسی، رأیت به موسی، یا هر عاملی شما سر کلمه داخل کنی، این تغییر غیر منصرفه. لذا بعضی از افراد میگه غیر منصرفن به لحاظ ویژگی. این در قبال معصومین میگه قابل صدق هست. معصومین از لحاظ کمالات غیر منصرفن، یعنی اونا تغییر نمیکنن که بالاخره ابن الوقت باشه، شرایط که عوض بشه، از موضعشان دست برداره، از هدفشان دست برداره، یا مثلا تغییر بکنه. این گونه نیست، سختی زیاد باشه یا فرقی باشه. این ویژگی در قبال همه امام عسکری با همین شرایط خفقانی که در او سپری میکرد، علمش همو علم امیر المؤمنین و علم امام صادق و علم جدشان امام رضا علیه السلام، تقوا و تدینشان لا یتغیر، شب نمازی همون شب نمازی، زهد و پارسایی همون، همینطور جود و سخاوت و بخشیششان در این حال که بالاخره تحت نظر هست، ولی جودشان همچنان پا بر جا و برقرار، یعنی دریای از جود و کرم و سخاوته. این که چیگونه، او خودش بحثی جداگانه داره. این گونه نبود که همیشه مثلا امکانات در اختیار خود امام بود و مستقیم مثلا به یک فقیری، به یک مستمندی یا به یک سائل عطا میکرد. اینا مدیریت میشد، اینا زمینه سازی میشد. برای همینه که اینجا ما اهمیت وکالت سازمان وکالت اهل بیت رو ما پی میبریم که یک سازمان فوق سریه که شدیداً اثرگذار بود که به وسیله این سازمان امام علیه السلام کل جامعه اسلامی را مدیریت میکرد. البته این سازمان یک سازمان دامنه‌دار است که از زمان امام صادق علیه السلام آغاز شد. در زمان امام کاظم علیه السلام با توجه به شرایط که تغییر کرد، یک مقدار اوج گرفت، به یک کمال و پختگی رسید. بعد در دوره این دو امام عزیز، یعنی امام هادی و امام حسن عسکری علیه السلام، با اوج اقتدارش رسید. در این حالی که این دو امام چقدر تحت نظر بودن، ولی مدیریت به قدری قوی بود که امام علیه السلام در اکناف عالم اسلام نفوذ داشت، ارتباط داشت و کنترل میکرد، از قفقاز تا بلخ و تا به اصطلاح شاخ آفریقا که در این مناطق در او دوره و زمانه سرزمین اسلام، جغرافیای اسلام خیلی توسعه پیدا کرده بود، حتی تا ماوراء النهر بالاخره امت اسلامی یا جغرافیای اسلامی توسعه پیدا کرده. اینها این ارتباطات برقرار بود. یک سازمان فوق سری به نام سازمان وکالت بود که وکیلای امام از طرف امام وکالت عام و تام داشتن. البته اینا افراد عادی نبودن، افرادی که به لحاظ علمی، به لحاظ تقوا و تدین سرآمدی همه بودن و اینا جزء مهره های اصلی ارتباطات امام با سایرین بود که چندین کار انجام میدادن. اینها مواردی زیادی، ضمن این که به اصطلاح وجوهات رو جمع آوری میکردن، وجوهات شرعی رو اینها جمع آوری میکردن. بالاخره امام اگر میخواد امامت بکنه، کاری انجام بده، به فقرا رسیدگی کنه، کارهای علمی انجام بده، بودجه لازم داره. حکومت که با اونها بودجه نمیداد، با اونها آزادی و اختیاری هم نمیداد که اونها خودشان کار بکنن. و مخصوصا در این دوره های اخیر ائمه ما فرصت تجارت نداشت. امام صادق علیه السلام خودش کار میکرد، باغ داشت، بوستان داشت، تجارت داشت، بالاخره از لحاظ مالی تأمین بود تا حدودی با توجه به فضایی که وجود داشت، شرایطی که وجود داشت. اما امام
عسکری علیه السلام در یک پادگان داره زندگی میکنه، یا از کجا بتوانه امرار معاش بکنه؟ معاش یا حقوقی که بالاخره از طرف حکومت به اونها میداد از طرف بیت المال در حدی قوت لایموت بود دیگه. لذا امام علیه السلام مشکلات شیعیان چه رقم رفت؟ آره، امام علیه السلام سازمان کفالت را تقویت کرد. این سازمان کفالت اولین کاری که انجام میداد جمع آوری وجوهات شرعی مردم بود. خب باید این وجوهات به منبع اصلیش برسه، به دست بله. حاکم شرعی اصلی برسه. خب طبعا اینا رو جمع آوری میکرد. این جمع آوری همه در اختیار امام نبود، در یک جاهای جمع آوری میشد طبق دستور امام ای به مصرف میرسید. گاهی وقتا با وسیله او به اصطلاح فقرا مورد حمایت قرار میگرفت، یک مثلا مشکلاتی که پیش میامد یا در جهت توسعه فقه شیعه و مکتب و مذهب شیعه از او استفاده میشد و بهره برداری صورت میگرفت. در این حال سازمان کفالت چندین کار عمده دیگه انجام میداد. یکی از کارهای عمده است این سازمان تبیین حقانیت امامت بود، یعنی جهاد تبیین انجام میدادن، یعنی امام را معرفی میکردن. بله. برای همه که دسترسی نداشتن، در مثلا از قفقاز، از ماوراءالنهر، از بلخ، از مصر، از جو چگونه به امام دسترسی داشته باشه؟ همین وکلا بودن که امام را معرفی میکردن، علل خصوص در اون زمانی که جابجایی صورت میگرفت. امام به شهادت رسیده، امام بعدی تبارز پیدا کرد، این امام نیاز به معرفی داشت. مخصوصا با توجه به یک سری مشکلاتی که با وجود آمد، وقفه هایی که با وجود آمد، فرقه هایی که انشعاب پیدا کردن از شیعه، بله بله. اینجا شبهاتی پیدا می شد، مردم سرگردان بودن. این سازمان کفالت وکالت اینا رو تبیین می کرد، امام را معرفی می کرد، جایگاه امام را معرفی می کرد، مخصوصا در برابر بعضی از فرقه های مدعی و فرقه های منحرف مثل قلات که اینها ائمه را بعضن بالاخره خدا معرفی میکردن، تا از این طریق میخواستن یک انحرافی در افکار شیعیان ایجاد بکنه، خب طبعا اینا اصلاح میکردن. و در این حال اینها در برابر حکومت جبهه میگرفتن، مردم را در اکناف عالم اسلام بیدار میکردن که این حکومت یک حکومت جور، حکومت ظالمه، این خلافت غصب شده است، اشغال شده است، حق از آن ائمه طاهرانه. در این جهت کارهای بسیار فوق‌العاده ای انجام می‌شد. حتی از زمان امام صادق علیه السلام یک بخشی از این بودجه یا از این مالیاتی که جمع می‌شد یا وجوهاتی که جمع می‌شد اختصاص پیدا می‌کرد به اختلافات مالی شیعیان و پیروان اهل بیت. مثلا بله. اگر دستور داده بود امام صادق علیه السلام دستور داده بود بله. که اگر احیانا بین دو مؤمنی اختلاف مالی ایجاد میشه، سر مال از شما از این پرداخت بکنه که اختلاف بخوابه. اینا همه درس، اینا همه الگوی، اینا از یک نقطه مدیریت میشد که خود امام علیه السلام به عنوان محور بود. این در غیر صورت شاید کار واقعا شدنی نبود دیگه. یقینا همینطور. و در این حال بحث معرفی حجت و معرفی قائم آل محمد صلی الله علیه و سلم یکی از مسائل بسیار عمده ای بود که امام او را معرفی میکرد و برای افراد خاص خودشان امام را معرفی کرد و توضیح داد. همون روایتی که شما اشاره فرمودید از پیامبر بزرگ روح الله، از امام عسکری علیه السلام هم نقل شده، چون اون زمان کسانی هم بودند که جزء واقفیه بودند. حضرت فرمود هر که آخرین ما را قبول نداشته باشد، منکر باشد، اولی ما را هم منکر هست. اینها کارهای کمی نبود در اون شرایط خفقان که امام عسکری علیه السلام در اون عنفوان جوانی که در سن جوانی هم به شهادت رسید، در 28 سالگی به هر حال مدیریت میکرد و جهان اسلام را رهبری میکرد. بسیار عالی، تشکر میکنم استاد محترم. واقعا محسوسه که مطالب زیاد هست، ولی خب چون زمان کم هست بازم تشکر میکنم. خیلی مطالب فشرده و خوب بود و انشالله که مورد توجه بینندگان عزیزمانم قرار گرفته باشه. صاحب دلان که روی سوی خدا کنند، اول به جان گم شده خود دعا کنند. اللهم عجل ولیک الفرج. تا دیدار بعدی همه شما خوبان را به خداوند متعال می سپاریم. خدایا را نگهدارتان.